عبدالستار غوربندی فرمانده پیشین جهادی در کابل چگونه کشته شد؟ اینا وقتی که اول از اینجا حمله کردن او کلیتین اول زیر هدف گرفتن. آقای غوربندی یکشنبه شب در خانه یکی از نزدیکانش به نام حاجی حفیظالله در حصه اول خیرخانه با 9 تن دیگر مهمان بود. ساعت 7 شام در این خانه حمله صورت می گیرد که عبدالستار غوربندی با 4 تن دیگر در این رویداد کشته شدند. الماس خواهرزاده حاجی حفیظالله که در محل رویداد بود از چگونگی این حمله حکایت می کند. حاجی صاحب حفیظ در اینجا شهید شد. عمر صاحب ستار از میخواست که طرف چی برای طرف دروازه که اینجا همیجا تمامشون همیجا سر افتاده بودن که غیر از این ما که از این بچه حاجی حفیظ که در اوج سر به سر افتاد. بچه عمر صاحب ستار خواهرزادش ارسش پالو در پالو و در اینجا خواهرزادش بود که اومد گفتش شما اینجا میبینید که عینکای عمر صاحب ستار هم اینجا هستن. حمله کردن گفتن پرود بابای ما که کاکایم کشتن دیگه فرارم کشتن. ما دروازه وقت آخر دروازه رو میده کردم سرم قلف کردم دروازه رو میده کردن که لغت زدن که سیلی زدن. منابع در اداره امنیت ملی به رادیو آزادی میگویند که این عملیات را قطعه ویژه 999 این اداره برای کشتن آقای غوربندی انجام داد. قطعه خاص 999 امنیت ملی به منظور انجام عملیات‌های ویژه کار گرفته می شود. بستگان حاجی حفیظالله در مورد این رویداد چنین میگویند: از یک طرف رئیس جمهور در مصاحبه این است که عامر ستار نخواه است که جوارش هست اونجا، از یک طرف دیگه شما میایین به نام تروریست و وحشتگر یک جنایتی را که اصلا قابل بخشیدنی نیست و نه ای در اصول انسانی است و نه در اصول مثلا اسلامی شه. او طرفان انسان خواه هستیم، انسانیتی کار نمیکنه که اجازه نمیده. محمد اشرف غنی رئیس جمهور افغانستان هیئت را برای بررسی قتل آقای غوربندی تعیین کرده. این هیئت تا به حال به کار آغاز نکرده، اما بستگان آقای غوربندی میگویند باور ندارند که این هیئت بتواند این رویداد را به صورت درست و بی‌طرفانه بررسی کند. کمیسیون بازی خو هر وقت جور میشه دیگه. کمیسیون شاید به نفع دولت کار کنه، نتیجه هم نده. خب من تا که عدالت به دست ما نبیه تامین نشود ما از این قضیه نمیگذاریم. خواهان عدالت است. عبدالستار غوربندی از نزدیکان سیاسی امرالله صالح معاون نخست تیم انتخاباتی دولت ساز به رهبری اشرف غنی بود و از این تیم حمایت میکرد. آقای صالح در صفحه فیسبوک خود نوشته: غوربندی در اثر یک دسیسه پیچیده و بر اساس اطلاعات اغوا کننده توسط یکی از بخش‌های امنیت ملی کشته شده است. اما این نخستین بار نیست که بعضی از قطعات امنیت ملی متهم به کشتارهای غیرقانونی میشوند. قبل از این هم نیروهای ویژه امنیت ملی در ننگرهار 4 برادر را به اتهام همکاری با داعش کشتند. سوال اینجاست که قطعات امنیت ملی بر مبنای چه اصول چنین عملیات را انجام می‌دهد؟ میرزا محمد یارمن معین پیشین وزارت داخله میگوید که قبل از انجام عملیات‌ها باید پروسه مستندسازی، تعقیب متهم، تهیه برنامه عملیاتی و هماهنگی با دیگر نهادهای مرتبط صورت بگیرد. اما به باور این نظامی پیشین در این رویداد امنیت ملی بدون تکمیل این پروسه ها وارد عملیات شده است.